هی واتساپ به چنل خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم آلبوم Can't Rush Greatness از سنترال سی رو تحلیل و بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. لینک شبکه‌های اجتماعی من زیر این ویدیو هست، حتما حمایت کنید. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. تولدم نمی‌کنم شمع رو فوت می‌کنم ایزا رو دود شده کیفمو کوک سک میرم بالا گرم بشه سرمایتون. خود جمله Can't Rush Greatness یعنی نمیتونی با عجله به بزرگی برسی. یعنی برای رسیدن به چیزای با ارزش باید صبر داشته باشی. این آلبوم 17 تا ترکه و 2 تا سینگل ترکش هم با موزیک ویدیو قبل از انتشار آلبوم پخش شد. تو آلبوم‌های قبلیش تک و توک ترک خوب داشت، ولی اینجا ترک‌های خوبش بیشتره. کلا رپ یوکی و بریتانیا رو هر کسی نمیتونه گوش بده، اونم به خاطر لهجه تخمیشونه که مثل عربی میمونه. اینجوری میخونه انگار انگلیسی رو میای به عربی میخونی. ولی سنترال سی نسبت به بقیه رپرهای یوکی قابل تحمل‌تره رپش. خود من که چند سال دارم رپ آمریکا رو گوش میدم، وقتی یوکی رو گوش میکنم اصلا نمیفهمم چی میگه. انقدر غلیظ و با لهجه میخونن و ته کلمه رو وصل میکنن به اول کلمه بعدی که اصلا نمیفهمی چی شد. 10 تا کلمه رو یه دونه کلمه میشنوی. واسه همین متنشو نداشته باشی اصلا نمیفهمی چی میگه. این آلبوم کاور باحالی داره. سنترال سی رو سرش دورگ انگلیس رو بسته. رو دستاش هم هر کدوم یه انگشتر رو انداخته که اسم آلبوم Can't Rush Greatness هست. که روی دستش کنته، روی دستش راش، و از همه جالبتر اینه که Greatness رو یعنی بزرگی و عظمت رو با گردنبند ملکه الیزابت داره نشون میده که افتخار میکنه به انگلیس دیگه. ولی ما به عنوان یه ایرانی باید بگیم لعنت به انگلیس. ترک اول No Introduction که به معنی بدون معرفی و بدون مقدمه است. تو این ترک سنترال سی میاد میگه که انقدر معروف و شناسم که هیچ جا نیاز به معرفی ندارم، همه منو میشناسن. این ترک مثل اکثر ترک‌های این آلبوم سبکش یوکی دریله. اول ترک با یه وکال ملودیک خفن شروع میشه، بیتش هم خفنه. تو این ترک در مورد روزهای قبل شهرتش که سختی کشیده و بهای شهرتش که دوستاشو از دست داده صحبت میکنه. و میگه قبل از شهرتم که بی پول بودم دخترها باهام دوست نمیشدن و الان همه واسم سر و دست میشکنن. میگه دخترها یه جوری اسم منو میپرسن که انگار منو نمیشناسن. میگه انگلیس چیزی که تو فیلم‌ها نشون میدن نیست. اینجا هم خلافکار داره و آدم میکشن و مواد میفروشن. در کل ترک خوبی بود، ولی لهجه یوکی دریل یه جوریه که انگار داره بالا میاره و یعقوب یعقوب میکنه. ترک دوم 5 ستار به معنی 5 ستاره. این ترک هم تو سبک دریل و بیت باحالی داره. تو این ترک در مورد اینکه واسه ستاره مشهوری شدن چه کارایی کرده و چه بهایی داده صحبت میکنه. توی کاروسش میگه واسه آدم بزرگ و مشهوری شدن باید از همه یاد بگیری، ولی نباید عجله کنی چون چیزای با ارزش به دست آوردنشون زمان میبره. در مورد شرایط سختی که قبل از شهرتش داشته صحبت میکنه و با الانش مقایسه میکنه. و از چالش‌های معروف بودن و شهرتش میگه و با جزئیات تعریفشون میکنه که از کجا به کجا رسیده. ترک سوم گاتا با همکاری یانگ میکو. گاتا هم به معنی گربه ماده است و هم به معنی دختر سکسی یا همون دافه. یانگ میکو هم یه خواننده زن لاتین اهل پورتوریکوه. کلا ترک خوبیه و وایب باحالی داره. تو این ترک دوتا خواننده در مورد روابط خودشون با جنس مکمل صحبت میکنن و اینکه از روزهای سخت چجوری به موفقیت رسیدن. در مورد رفتارهای مردم باهاشون قبل موفقیت و بعد موفقیت صحبت میکنن و با افتخار میگن که یه زمانی بچه پایین بودن و بی پول ولی الان جزو پولدارای دنیان. کاروس این کارم ملودیکه و خیلی کارو خفن کرده. ترک چهارم سینت پیتریکس. سینت پیتریک یه قدیس و روحانی ایرلندیه که تو انگلیس مرده. توی روز پاتریک مقدس که تعطیلم هست، مثل خود پاتریک لباس سبز میپوشن و تو خیابون راه میرن که رنگ سبز نماد پول و ثروت و سنترال سی هم تو این ترک میگه من دنبال پول و ثروتم. بیت این ترک هم طبق معمول دریله. بیت این ترک از ترک معروف کریم از گروه افسانه‌ای اولد اسکول ووتنگ کلن سمپل شده و توی اینترو از کاروس اون ترک استفاده کرده. کلا بیتش چرته و ملودی خسته کننده‌ای داره. حیف اون ترک تو این ترک سمپل شده. ترک پنجم جی بی پی با همکاری 21 سویج. این ترک یکی از سینگل ترک هایی بود که قبل از انتشار آلبوم پخش شد که موزیک ویدیو هم داره. کاور این ترک هم یه کاور باحالیه و نصفش دلار و نصفش پوند. جی بی پی مخفف Great British Pound که به معنای پول بزرگ انگلیسه. سنترال سی و 21 سویج هر جفتشون تو انگلیس به دنیا اومدن، ولی سنترال سی تو انگلیس بزرگ شده و 21 سویج توی آتلانتا. تو این ترک افتخار میکنن که تو انگلیس به دنیا اومدن و از چالش‌های زندگی خیابونیشون تا به شهرت رسیدنشون میکنن. سنترال سی هم میگه اگه انگلیس به دنیا نیومده بودم بازم گنگستر میشدم. میگه همراه خودم اسلحه داشتم و پولدار میشدم.
21 هم گنگستر بودن خودش رو به رخ میکشه و در مورد دشمناش صحبت میکنه. ترک ششم تاپ فریستایل. این ترک فریستایل و کلا هم یه ورس داره. بیتش هم ترپ دریله. دوباره در مورد اینکه یه رپر خودساخته صحبت میکنه و میگه مواد میفروخته تا پول در بیاره. میگه وقتی پول نداشتم مجبور بودم هر کاری بکنم، حتی کارهای کثیف، تا پول در بیارم. میگه همونطوری که از صفر به اینجا رسیدم یه روزی هم آلبومم بهترین آلبوم تمام دوران میشه. ترک هفتم آپ نورث. آپ نورث به معنی شمال انگلیسه که خود سنترال هم متولد اونجاست. این ترک هم سبکش دریل و در مورد شهرش میخونه و در مورد گنگستر بودن و کارهایی که تو اونجا میکنن میخونه. خلافکار بودن و گنگستر بودن خودش رو به رخ میکشه و میگه زندگی بیرحمه و من نمیتونم مهربون باشم. از مردن دوستش تو تیراندازی خیابونی میگه و میگه اگه زندگی و داستانم واقعی نبود ترکام اینقدر نمیترکید. میگه زندگی مثل فیلمه و وقت ندارم با دخترا دیت برم و عاشق بشم. این ترک هم ترک خوبی بود ولی موضوعش تکراری بود. ترک هشتم CRG با همکاری دیو. که CRG همون اسم آلبومشه، مخفف Can't Rush Greatness. این ترک هم دریل و خیلی واضح جزئیات زندگیشو تا برسه به موفقیت تعریف میکنه. یکی از ترک‌های خفن آلبومه. تو این ترک هم دوتا آرتیست در مورد چالش‌های مسیر موفقیتشون میگن و تعریف میکنن که از صفر چجوری به جت شخصی و خونه چند میلیون دلاری و جواهرات و ماشینای لوکس رسیدن. در مورد فشارهای روحی و مشکلات شهرت هم میگن. سنترال سی در مورد اینکه تو مدرسه دستفروشی میکرده تا پول در بیارم صحبت میکنه و میگه از روزی که قرارداد 25 میلیون یورویی رو با لیبل کلمبیا رکوردز بستم زندگیم کلا عوض شد. میگه از اون روز دیگه مادرم نگران اجاره خونه نبود و حرفای پشت سرم بعد از پولدار شدن به تخمم نبود. این ترک هم بیت و وایب باحالی داشت. ترک نهم لیمیتلس. لیمیتلس به معنای نامحدوده و این ترک رو به یاد رفیقش فرناندو جانسن خونده که جلوی در خونه‌شون کشتنش. بیت این ترک هم دریله و سنترال تو این ترک از اتفاقایی که واسش افتاده خیلی ناراحته و میگه باید خرج خودم و خانواده‌مو در بیارم، بهم حق بدید که هر کاری بکنم. که منظورش کارای گنگستریه که میگه ممکنه تو این راه بمیرم ولی مجبورم چون پول زیاد میخوام. در مورد اکسش میدلین آرگی که یه اینفلوئنسر انگلیسیه صحبت میکنه و میگه بهش خیانت کردم ولی واسش بنز خریدم. این ترک هم سمپل شده و کلا ترک خفنی بود و سنترال سی تو این ترک با اتفاقاتی که تو زندگیش افتاده داره به مخاطب درس و انگیزه میده که برن موفق شن. ترک دهم Now We're Strangers. این ترک به معنی حالا ما غریبه ایمه. بیت این ترک هم گیتار باحالی داره و ملودیش آرامش بخشه. توسناله‌های سنترال سی تو این ترک شروع میشه و تو چند تا ترک بعدی هم ادامه داره. تو این ترک راجع به رابطش با اکسش میدلین صحبت میکنه و اعتراف میکنه که کارهای خودش رو اهمیت ندادن و خیانتش به دختره باعث شده رابطهشون خراب بشه. چون دختره دوستش داشته ولی سنترال سی میره با آیس اسپایس قرار میذاره و چند تا عکس و فیلم میگیرن، تو فضای مجازی هم پخش میشه. حالا اول میخواستن همکاری بکنن که بعد از اینکه دوست دختر سنترال سی این خنده‌ها و بغل کردنشون رو میبینه ناراحت میشه و از اونجا بینشون فاصله میفته. دوست دخترش هم چون اینفلوئنسر بوده قضیه رو مجازی میکنه و آخرش هم مثل همه جدایی‌ها حالا با هم دیگه غریبه شدن. اسم این ترک هم بود. این ترک کلا ترک خفنی بود چون بر اساس واقعیت زندگی سنترال بود. یه کاراس ملودیک خفن هم داره که با صدای کماله. ترک 11 Truth in the Lies با همکاری لیل درک. این ترک به معنی حقیقت در دروغ هاست و یه بیت چیل و غمگین داره. این ترک هم تو ادامه ترک قبلی سنترال سی در مورد دوست دختر قبلیش میخونه و دلتنگشه ولی با چیزایی که بینشون پیش اومد رابطهشون قابل برگشت نیست. حتی سنترال سی واسه دختره کفش میخره و میفرسته ولی اون دیگه درخواستش رو قبول نمیکنه. سنترال سی هم میگه دیگه تمرکزم روی پول و بیزنسم گذاشتم چون آدما میرن. لیل درک هم توی ورسش از زندگی لاکچری و لوکس خودش میگه که دخترها به خاطر پولش میان سمتش. اون به دخترها میگه همه هزینه‌هاتون با من ولی شما منو دوست داشته باشید، با هم خوب رفتار کنید. حتی میگه به دخترها پول میدم اگه صورت و بدنشون قشنگ نیست خرج کنن و با جراحی خودشون رو درست کنن. برخلاف سنترال لیل درک توی این ترک دیسلاو نخوند. خب معلومه وقتی 6 تا بچه از 5 تا زن داری که هیچ کدومم نگرفتی نباید هم از عشق بخونی چون چیزی از عشق خالیت نیست. مرتی کلاشی، هوس باز گواج. لیل درک مسلمون الان به خاطر حمل اسلحه و متهم به قتل تو زندانه. امیدوارم اگه بیگناهه آزاد بشه. گندگوزی و گنگستری این چیزا هم داره دیگه. ترک 12 10 با همکاری اسکپتا. این ترک هم ترپ دریله و انقدر تمپوش بالاست که انگاری که دنبالشون کرده دارن فست میکنن. 10 به معنی 10. اسکپتا مثل سنترال سی رپر انگلیسی و تو این ترک در مورد شهرت و ثروت خودشون میخونن و میگن جز 10 تا رپر برتر دنیاییم. بابا گندگوزی چقدر؟
تو اینم نیستی. همین الان یه سرچ بزنید تو اینترنت تاپ 10 رپرهای دنیا، فیوچر، گانا، دریک، ترویس، پلی بوی، لیل وین، اینا رو میاره. بس دیگه بیا پایین. بچه بیا پایین، سرمون درد گرفت. آرزو بر جوانان عیب نیست. اول برو لهجه‌تو درست کن، بعدم بیا بگو من جز تاپ 10م. آخه کسکش کی تو رو با لهجه تخمیت گوش میده وقتی رپرهای آمریکایی هستن؟ یه لیست نشون بده که تو تاپ 10 جهانی. من کلا همه چی رو میذارم کنار. چند تا ترک خوب بیشتر نداره که اونم با همکاری رپرهای آمریکاییه. سنترال سی میگه وقتی من فقیر بودم دخترها هیچ کدوم منو نمیخواستن، ولی الان که پولدار شدم همشون میخوام باهام بخوابن. ولی من کسی رو میخوام که منو فقط واسه خودم بخواد، نه شهرت و ثروتم، که این آرزوی همه پسراست. این ترک کلا ترک بدی نبود، ولی خیلی تند میخونن، اصلا نمیشه فهمید چی میگن با این لهجه‌ای هم که دارن. یه دیگه نگم براتون. ترک 13 هم بند فور بند با همکاری لیل بیبی. We could go band for band. Fuck that, we can go M for M. این ترک رو قبلا تحلیل و ترجمه کردم و به موزیک ویدیوش ریاکشن رفتم، لینکش رو این بالا میذارم حتما ببینید. یکی از بهترین ترک‌های این آلبومه. ترک 14 هم جنزی لاو When our children ask us how did we meet, I'm telling them Gen Z love. که به معنی عشق نسل زده. نسل زد به کسایی میگن که بین سالهای 1996 تا 2010 به دنیا اومدن. از 2010 به بعدم میشن نسل آلفا. این ترک هم بیتش دریله و تو این ترک سنترال در مورد نحوه آشنایی با اکسش صحبت میکنه. به کامل مشخصه داشتمون هنوز تو فکرشه و عاشقشه. میگه دختره یکی از فالوورام بوده و تعریف میکنه که چجوری باهاش آشنا شده. و یه جورایی داره اینو واسه بچه‌هاش در آینده تعریف میکنه. و میگه نسل ما از طریق فضای مجازی با هم دیگه آشنا شدن. که سنترال سی هم اول دختره رو تو خیابون میبینه و بعدش دنبال پیجش میگرده و میره بهش پیام میده و آشنا میشن. این ترک هم ترک احساسی و خوبی بود. ترک 15 هم واکین واردروب. Thought I had a walk-in wardrobe. No car, I was 10 toes. این ترک به معنی قدم زدن در کمد لباسه. تو این ترک داره میگه من دارم لباس عوض میکنم، یعنی پوست میندازم و تغییر میکنم. من آدم سابق نیستم و من قبلیمو کشتم. این ترک 2 پارته و هر 2 پارتش هم دریله. توی پارت اول بازم از رفتن دختره ناراحته و یه چالش داره که وقتی معروفه نمیتونه تشخیص بده کی اونو واسه خودش میخواد کی واسه پول. و از بدیهای شهرت میگه و میگه که خیلی تنها میشی. توی پارت 2 هم برعکس پارت 1 یه دفعه گنگ و وحشی میشه و میاد اون خود واقعیشو نشون میده. I know drama sells, the internet make me laugh out loud. میگه شاید با داستانای عشقی و غم انگیزی که راجع به خودم گفتم بهم بخندید، ولی شما فقط شاخ مجازید. میگه هیچ کدومتون جرئت ندارید تو روم ازم بد بگید. میگه از این به بعد دیگه عاشق کسی نمیشم و فقط دخترا رو میزنم و در میرم و ترک میخونم و پول در میارم. ترک 16 هم must be. Retire your mom, that's what I call real. My dad got a yard, that's what I call real. must be یعنی باید باشم. بیت این ترک هم دریله و تو این ترک در مورد واقعی بودن صحبت میکنه. میگه تمام کسایی که میگن واقعیان همشون فیکن. میگه واقعی بودن یعنی پدر و مادرت تو آرامش باشن و نیاز مالی نداشته باشن. واقعی بودن یعنی هر وقت رفیقات بهت زنگ میزنن ازت کمک میخوان بهشون کمک کنی. واقعی بودن یعنی هر چی تو ترکات میگی رو زندگی کرده باشی. و میگه اگه کسی میخواد واقعا باد بیف کنه و صحبت تفنگ و کشتن میکنه، باید قرار بذاره و بیاد تو خیابون و یعنی فیکه. ترک ماسپی هم ترک خفنی بود، بیشتر محتواش خفنه دیگه. ترک 17 هم Don't Know Anymore I was 6 years old when dad left home and they shot my granddad, all of that. که به معنی دیگه نمیدونمه. این ترک یه آهنگ احساسی روبیت دریل. تو این ترک دوباره داستان زندگی خودش رو تو مسیر ستاره شدن تعریف میکنه. در مورد سختی‌های زندگی گذشته‌ش و بزرگ شدن تو فشار مالی میگه و در مورد فشارهایی که بعد از رسیدن به شهرت داره تحمل میکنه صحبت میکنه. به نظرم آلبومو با ترک خوبی تموم کرد. خب اینم از آلبوم سنترال سی. امیدوارم که لذت برده بوده باشید. در کل آلبوم خوبی بود، ولی موضوعای ترک‌هاش، بیت‌هاش و فلوهاش یکی بود، تکراری بود. ولی از حق نگذریم از لحاظ معنایی خیلی کامل بود و زندگی نامه خود سنترال سی بود. امیدوارم که شما هم از این آلبوم لذت برده بوده باشید. نظراتتون حتما واسم تو کامنت ها بنویسید. لایک و ساب یادتون نره. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.